ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان عزیز در خاطر دارند که ما در گفتار پیشین به جای رسیدیم که خسرو به افتخار رستم با پهلوانان بزم آراست و از پهلوانی های او با افتخار سخن گفت و همچنین خواست که چاره کار بیژن را بجوید. رستم زمین بوسید و اظهار داشت که از فرمان خسرو سر نمی تابد. پس رستم از شاه خواست که گرگین را نزد او آورند. چون گرگین نشان رستم را شنید به او پیام فرستاد و آمرزش گناهانش را خواست. اما از این پیغام گرگین و حیله سازی او رستم در غضب شد و گفت که اگر بیژن از شاه رها گردد از خسرو گناه گرگین را آمرزش می‌خواهد، وگرنه گرگین با جان و تن خود پدرود گوید. سپس رستم 1000 سوار با 7 یل برگزید و به شهر خوتن نزد پیران آمد. رستم چنان تغییر لباس کرده بود که پیران او را نشناخت و پرسید که او کیست. رستم گفت که از ایران به توران به بازرگانی آمده است. پیران رستم را به شهر بار داد. چون مردم شنیدند که از ایران یک کاروان آمده، از هر سو خریدارها در رسیدند. منیژه هم از این کاروان خبر یافت و سربرهنه پیش رستم آمد و پرسید که به ایران از بیژن خبری هست یا نه. آیا پدرش پی رهایی بیژن چاره می کند یا نه؟ رستم به پرسش او یک بانگ زد و گفت که نه خسرو را می شناسد و نه از گودرز و گیو آگاهی دارد و منیژه را از پیش خود دور کرد. منیژه مجبور شد بگوید که او منیژه دختر افراسیاب است و از شاهساری آمده است که آنجا بیژن پای در بند است و اگر آن بازرگان را به ایران گذار افتد گیو را یا رستم را ببیند بگوید که بیژن در چاه است. رستم به منیژه مرغ در نان گرد پیچانده داد و در میان مرغ انگشتری گذاشت. منیژه آن را به چاه بیژن برد. و اینک پایان داستان بیژن با منیژه را بشنوید. گویندگان بیرنگ کهدامنی، گلنیسا زمانی، ساربان، کرامت الله و کمینه. آگاهی یافتن بیژن از آمدن رستم.
منیژه بیامد بدان چاه سر، دوان خوردنی ها گرفته ببر. نوشته به دستار چیزی که برد، چنان هم نوشته به بیژن سپرد. نگه کرد بیژن به خیره بماند، از آن چاه خورشید رخ را بخواند. که ای مهربان از کجا یافتی، خورش ها که از این گونه بشتافتی. بسا رنج و سختی که تامت بروی، ز بهر من ای مهربان چاره جوی. منیژه بدو گفت که از کاروان، یکی مایور مرد بازارگان. از ایران به توران ز بهر درم، کشیده ز هر گونه بسیار و کم. یکی مرد پاکیزه باهوش و فر، ز هر گونه با او فراوان گهر. همش دستگاه است و هم دل فراخ، یکی کلبه سازید در پیش کاخ. به من داد از این گونه دستارخوان، که بر من جهان آفرین را بخوان. بدان چاه نزدیک آن بسته رو، دگر گر بخواهد ببر نو به نو. بگسترد بیژن پس آن نان پاک، پر امید دل گشته با ترس و باک. چو دست خورش برد از آن داوری، بدید آن نهان کرده انگشتری. نگینش نگه کرد و نامش بخواند، ز شادی بخندید و خیره بماند. یکی مهر پیروزه رستم بروی، به آهن نوشته به کردار موی. چو بار درخت وفا را بدید، بدانست کآمد غمش را کلید. بخندید خندیدن شاهوار، چنان کآمد آوازش از چاه سار. منیژه چو بشنید خندیدنش، از آن چاه تاریک و بسته تنش. شگفت آمدش داستانی بزد، که دیوانه خندد ز کردار خود. منیژه عجب ماند از آن کار سخت، بگفت این چه خنده است ای نیک بخت. چگونه گشادی به خنده دو لب، که شب روز بینی همی روز شب. چه راز است پیش آر و با من بگوی، مگر بخت نیکت نموده است روی. بدو گفت بیژن کین کار سخت، به امید آنم که بگشاد بخت. کنون گر وفای مرا نشکنی، به سوگند با من تو پیمان کنی. بگویم تو را سر به سر داستان، چو باشی به سوگند هم داستان. که گر لب بدوزی ز بهر گزند، زنان را زبان هم نماند به بند. منیژه چو بشنید نالید سخت، که بر من چه آمد ز بدخواه بخت. دریغا که شد روزگاران من، دل خسته و چشم گریان من. بدادم به بیژن دل و خان و مان، کنون گشت بر من چنین بدگمان. پدر گشته بیزار و خویشان ز من، برهنه دوان بر سر انجمن. همان گنج و دینار و تاج و گهر، به تاراج دادم همه سر به سر. از امید بیژن شدم ناامید، جهانم سیاه و دو دیده سپید. بپوشد همی راز بر من چنین،
تو آگه تری ای جهان آفرین. بدو گفت بیژن همه راست است، ز من کار تو پاک برکاست است. چنین گفت کاکنون ببایست گفت، ایا مهربان یار و هوشیار جفت. سزد گر به هر کار پندم دهی، که مغزم بر انجندرون شد تهی. تو بشناس کان مرد گوهر فروش، که خالیگرش مر تو را داد نوش. ز بهر من آمد به توران فراز، وگرنه به گوهر نبودش نیاز. ببخشود بر من جهان آفرین، ببینم مگر پهن روی زمین. رهانت مرا زین غمان دراز، تو را زین تکاپوی و گرم و گداز. به نزدیک او رو بگویش نهان، که ای پهلوان کیان جهان. به دل مهربان و به تن چاره جوی، اگر تو خداوند رخشی بگوی. بیامد ز بیشه به کردار باد، منیژه به رستم پیامش بداد. چو بشنید گفتار آن خوب روی، کز آن راه دور آمدش چاره جوی. بدانست رستم که بیژن سخن، گشاده است بر گلرخ سروبن. بدو گفت رستم که ای خوب چهر، که ایزد تو را زو مبرات مهر. بسا غم که خوردی در این روز چند، ز تیمار گشتی چنین مستمند. بگویش که آری خداوند رخش، تو را داد یزدان فریاد بخش. ز زابل به ایران ز ایران به تور، ز بهر تو پیمود این راه دور. چو این گفته باشی سخن راز دار، شبی تیره گوشت به آواز دار. ز بیشه فراز آر هیزم به روز، شب آید یکی آتش برفروز. منیژه ز گفتار او شاد شد، دلش ز اندهان یکسر آزاد شد. بیامد دمان تا بدان کوهسار، که بودش به چاه اندرون غمگسار. بگفتش که دادم سراسر پیام، بدان نیک پی فرخ نیک نام. چنین داد پاسخ که آنم درست، که بیژن به نام و نشانم بجست. تو با داغ دل چند پویی همی، درخ را به خوناب شویی همی. بگویش که ما را بسان پلنگ، بسود از پی تو کمرگاه و چنگ. کنون چون درست آمد از تو نشان، ببینی سر تیغ مردم کشان. زمین را بدرانم اکنون به چنگ، به گردون براندازم آسوده سنگ. مرا گفت چون تیره گردد هوا، شب از چنگ خورشید گردد رها. به کردار کوه آتش برفروز، که شب بر سر چاه گردد چو روز. بدان تا ببینم سر چاه را، بدان روشنی بسپرم راه را. چو بشنید بیژن بران سان پیام، به چاه اندرون گشت از آن شادکام. سوی کردگار جهان کرد سر، که ای پاک بخشنده دادگر. کنون این یکی رنج بردار نیز، که از این رنج یابی
بسی گنج و چیز. منیژه به هیزم شتابید سخت، چو مرغان برآمد به شاخ درخت. به خورشید بر چشم و هیزم به بر، که تا کی برآرد شب از کوه سر. چو از چشم خورشید شد ناپدید، شب تیره بر کوه لشکر کشید. بدانگه که آرام گیرد جهان، شود آشکارای گیتی نهان. منیژه بشد آتش برفروخت، که چشم شب قیرگون را بسوخت. برآوردن رستم بیژن را از چاه. تهمتن بپوشید رومی زره، برافکند بند زره را گره. بشد پیش دادار خورشید و ماه، نیایش بدو کرد و پشت و پناه. همی گفت چشم بدان کور باد، بدین کار بیژن مرا زور باد. به گردان بفرمود تا همچنین، ببستند بر گردگه بند کین. بر اسپان نهادند زین خدنگ، همه جنگ را تیز کردند چنگ. تهمتن برخشنده بنهاد روی، همی رفت پیش اندرون راه جوی. چو آمد بران سنگ اکوان فراز، بدان چاه اندوه و گرم و گداز. چنین گفت رستم بدین 7 گرد، که روی زمین را بباید سپرد. بباید کنون چاره تان ساختن، سر چاه از این سنگ پرداختن. پیاده شدند آن سران سپاه، که پردخته مانند از سنگ چاه. بسودند بسیار بر سنگ چنگ، شده مانده گردان و آسوده سنگ. چو از نامداران بیالود خوی، که سنگ از سر چاه ننهاد پوی. ز اسپ اندر آمد گو شیر نر، زره دامنش را بزد بر کمر. ز یزدان زورآفرین زور خواست، بزد دست و آن سنگ برداشت راست. بینداخت در بیشه شهر چین، که لرزید از آن سنگ روی زمین. به بیژن بپرسید و نالید زار، که چون بود کارت به بد روزگار. ز گیتی همه نوش بودیت بهر، ز دستش چرا بستدی جام زهر. بدو گفت بیژن ز تاریک چاه، که چون بود بر پهلوان رنج راه. مرا چون خروش تو آمد به گوش، همه زهر گیتی شدم پاک نوش. بدین سان که بینی مرا خان و مان، ز آهن زمین و ز سنگ آسمان. بکندم دلم زین سرای سپنج، ز بس درد و اندوه و سختی و رنج. بدو گفت رستم که بر جان تو، ببخشید روشن جهانبان تو. کنون ای خردمند آزاد خوی، مرا مانده از تو یکی آرزوی. به من بخش گرگین میلاد را، ز دل دور کن کین و بیداد را. بدو گفت بیژن که ای یار من،
ندانی که چون بود پیکار من؟ ندانی تو ای مهتر شیرمرد که گرگین میلاد با من چه کرد؟ گر آید بروبر جهان بین من، بدو رستخیز آید از کین من. بدو گفت رستم که گر بدخویی بیاری و گفتار من نشنوی، بمانم تو را بسته در چاه پای، به رخش اندر آیم شوم باز جای. چو گفتار رستم رسیدش به گوش، از آن تنگ زندان برآمد خروش. چنین داد پاسخ که بدبخت من، ز گردان از دوده و انجمن. ز گرگین چنین بد که بر من رسید، بدین روز نیزم بباید کشید. کشیدیم و گشتیم خشنود از او، ز کینه دل من بیاسود از او. فرو هشت رستم به زندان کمند، برآوردش از چاه با پایبند. برهنه سر و موی و ناخن دراز، گدازنده از درد و رنج و نیاز. همه تن پر از خون و رخساره زرد، از آن بند و زنجیر زنگار خورد. خروشید رستم چو او را بدید، همه تن در آهن شده ناپدید. بزد دست و بگسست زنجیر و بند، جدا کرد از او حلقه پای بند. سوی خانه رفتند از آن چاه سار، به یک دست بیژن به دیگر زوار. پر از غم دل و جان هر دو جوان، سخن یاد کردند بر پهلوان. تهمتن بفرمود شستن سرش، یکی جامه پوشید نو در برش. وزان پس چو گرگین به نزدیک اوی بیامد، بمالید بر خاک روی. ز کردار بد پوزش آورد پیش، بپیچید از آن خام گفتار خویش. دل بیژن از کینش آمد به راه، مکافات ناورد پیشش گناه. شتر بار کردند و اسپان به زیر، بپوشید رستم سلیح گزین. نشست از بر رخش و ناماوران، کشیدند شمشیر و گرز گران. برفتند از آن جاه برگشته کار، چنان چون بود در خور کارزار. بشد با بنه اشکش تیزهوش، که دارد سپه را به هر جای گوش. چنین گفت رستم به بیژن که شو تو با اشکش و با منیژه برو، که امشب من از کین افراسیاب نه آرام گیرم نه خورد و نه خواب. یکی کار سازم کنون بر درش، که فردا بخندد بر او لشکرش. کنم روز روشن بر او بر سیاه، سرش را ببرم برم نزد شاه. تو شو با منیژه که من رستخیز، ز توران برارم به شمشیر تیز. بسی رنج دیدی تو از بند و چاه، نباید بودن بدین رزمگاه. چو بیژن ز رستم شنید این سخن، که رو با منیژه سوی انجمن. بدو گفت بیژن منم پیش رو، گر از من همی کینه سازید نو. تو دانی تهمتن که من بیژنم، یلان را همه سر ز تن برزنم. شب خون کردن رستم در ایوان افراسیاب.
برفتند با رستم این 7 گرد. بونه اشکشی تیز هوش را سپرد. اینان را فکندند بر پیش زین، کشیدند گردان همه تیغ کین. بشد تا به درگاه افراسیاب، به هنگام آسایش و گاه خواب. بزد دست و بگسیست مسمار بند، چو شیر ژیان خویشتن را فکند. برآمد ز هر سو یکی داروگیر، درخشیدنی تیغ و بارانی تیر. سران را همه سر جدا شد ز تن، پر از خاک چنگ و پر از خون دهن. ز دهلیز او رستم آواز داد، که خواب خوشت بر تو ناخوش باد. بخفتی تو برگاه و بیژن به چاه، مگر باره دی ز آهن به راه. منم رستمی زابلی پوری زال، نه هنگام خواب است و گاهی نهال. شکستم در و بند و زندان تو، که سنگ گران بود نگهبان تو. رها شد سر و پای بیژن ز بند، به داماد بر کس نیارد گزند. تو را رزم و کینی سیاوخش بس، در این دشت گردی پی رخش بس. که بر جان بیژن گرفتی شتاب، دلت خیره بینم همه سر به خواب. چنین هم برآورد بیژن خروش، که ای ترک بدگوهری خیره هوش. براندیش از آن تخت و فرخنده جای، مرا بسته در پیش کرده به پای. همه رزم جستم بسانی پلنگ، مرا دست بستی به کردار سنگ. کنونم کشاده به هامون ببین، که با من نجوید ژیان شیر کین. بزد بانگ در خانه افراسیاب، که رزماوران را ببسته است خواب. بر ایشان ز هر سو بگیرید راه، که جوید نگین و که جوید کلاه. ز هر سو خروشی تکاپوی خواست، ز خون ریختن بر درش جوی خواست. هر آن کس که آمد ز توران سپاه، زمانت تهی ماند از او جایگاه. گرفتند بر کینه جستن شتاب، از آن خانه بگریخت افراسیاب. به کاخ اندر آمد خداوند رخش، همه فرش و دیبای او کرد پخش. پری چهرگانی سپهبد پرست، گرفته همه دست گردان به دست. گرانمایه اسپان به زین خدنگ، نشانده گوهر در چناغ پلنگ. از ایوان سالار بستند بار، به توران نکردند بس روزگار. ز بهر بونه تاخت اسپان بزرگ، بدان تا نخیزد از آن کار شور. چنان رنجه شد رستم از رنج راه، که بر سرش بر رنج بود از کلاه. سواران ز پس
رنج و اسپان ز تک، یکی رازتن بر نجنبید رگ. به لشکر فرستاد رستم پیام، که شمشیر کین برکشید از نیام. که من بیگمانم کزین پس بکین، سیه گردد از سوم اسپان زمین. گشن لشکر سازد افراسیاب، که پوشد به نیزه رخ آفتاب. برفتند یک سر سواران جنگ، همه جنگ را ساخته تیز چنگ. همه نیزه داران زدوده سنان، همه جنگ را گرد کرده اینان. نگهبان دیده برآمد ز دور، همه دید راهی سواران تور. منیژه نشسته به خیمه درون، پرستنده در پیش با رهنمون. همه داستان زد تهمتن بروی، که گر مشک ریزد نریزدش بوی. چنین است رسم سرای سپنج، گه ناز و نوش و گه درد و رنج. آمدن افراسیاب به جنگ رستم. چو خورشید برزد سر از کوهسار، سواران توران ببستند بار. بتوفید شهر و برآمد خروش، تو گفتی همی کر شد از نعره گوش. به درگاه افراسیاب آمدند، کمربستگان بر درش صف زدند. بزرگان توران کشاده کمر، به پیش سپهدار بر خاک سر. که از اندازه بگذشت ما را سخن، چی افکند باید بر این کار بن. که ما را از این جنگ تا جاویدان، بماند ذکردار بیژن نشان. و ایران و مردان نخوانندمان، زنانی کمربسته دانندمان. برا شفت مهتر و سان پلنگ، از آن ننگ را ساز فرمود جنگ. و پیران بفرمود تا بست کوس، که بر ما ز ایران همین بس فسوس. بزد نای رویین به درگاه شاه، بجوشید در شهر توران سپاه. یلان صف کشیدند پیش سرای، خروش آمد از بوق و هندی درای. سپاهی ز توران بر آن مرز راند، که روی زمین جز به دریا نماند. چو از دیدگه دیده بان بنگرید، زمین را چو دریای جوشنده دید. بری رستم آمد که بپسیچ کار، که گیتی سیه شد ز گردی سوار. بدو گفت ما زین نداریم باک، همی جنگ را برفشانیم خاک. گنه با منیژه گسی کرده بار، بپوشید خود جامه کارزار. به بالا برآمد سپه بنگرید، خروشی چو شیر جیان برکشید. یکی داستان زد سوار دلیر، که روبه چی سنجد به چنگال شیر. و گردان جنگاور آواز کرد، که پیش آمد امروز ننگ نبرد. کجا تیغ و ژوپین آهنگزار، کجا نیزه و گرزه گاوسار. هنرها کنون کرد باید پدید، بدین دشت کینه بباید کشید. برآمد خروشیدنی کرنای، تهمتن برخش اندر آورد پای.
از آن کوه رستم به هامون کشید، چو لشکر به تنگ اندر آمد پدید. کشیدند لشکر بر آن پهن جای، ز هر سو ببستند از آهن سرای. بیاراست رستم یکی رزمگاه، که از گرد اسپان جهان شد سیاه. چو افراسیاب آن سپه را بدید، که سالارشان رستم آمد پدید. غمی گشت و پوشید خفتان جنگ، سپه را بفرمود کردن درنگ. برابر به آیین صفی برکشید، هوا نیلگون شد زمین ناپدید. چپی لشکرش را به پیران سپرد، سوی میمنه رفت هومان گرد. بگر سیوز و شیده قلب سپاه، سپرد و همی کرد هر سو نگاه. تهمتن همی گشت گرد سپاه، از آهن به کردار کوه سیاه. فغان کرد کی ترک شوریده بخت، که ننگی تو بر کشور و تاج و تخت. تو را چون سواران دل جنگ نیست، ز گردان لشکر تو را ننگ نیست. که چندین به پیش من آیی بکین، به مردان و اسپان بپوشی زمین. چو در جنگ لشکر شود تیز چنگ، همه پشت بینم تو را سوی جنگ. ز دستان تو نشنیدی این داستان، که برگوید از گفته باستان. که شیری نترسد ز یک دشت گور، نتابد فراوان ستاره چو هور. بدین دشت و هامون تو از دست من، رهایی نیابی به جان و به تن. شکست یافتن افراسیاب از ایرانیان. چو این گفته بشنید ترکی دژم، بلرزید و برزد یکی تیز دم. برآشفت که نامداران تور، بدین دشت جنگ است یا بزم و سور. بباید کشیدم بدین کار رنج، که بخشم شما را از این رنج گنج. چو گفتار سالار کردند گوش، ز گردان لشکر برآمد خروش. بجنبید دشت و بتوفید کوه، ز بانگ سواران هر دو گروه. درخشان بگرد اندرون تیغ تیز، تو گفتی برآمد همی رستخیز. به هر سو که رستم برافکند رخش، سران سواران همی کرد پخش. به قلب اندرون بیژنی تیز چنگ، همی بزمگاه آمدش جای جنگ. همه رزمگه سر به سر جوی خون، درفشی سپهدار توران نگون. جهاندار چون بخت برگشته دید، دلیران توران همه کشته دید. خود سرکشان سوی توران شتافت، کز ایرانیان کام کینان نیافت. برفت از پسش رستمی شیرگیر، ببارید بر لشکرش گرز و تیر. سواران جنگی ز توران هزار، گرفتند زنده پس از کارزار. چو آگاهی آمد به شاه دلیر، که از بیش پیروز برگشت شیر. که بیژن شد از بند و زندان رها، ز دستی بداندیش نر اژدها. ز شادی به پیش جهان آفرین، بیامد بمالید رخ بر زمین. جشن آراستن خسرو.
بفرمود خسرو که بینهند خان، بزرگان والامنیش را بخوان. چو از خوان سالار برخاستند، نشستن گهی می بیاراستند. و شبگیر رستم بیامد بدر، کشاده دل و تنگ بسته کمر. یکی دست جامه بفرمود شاه، گوهر بافته با قبا و کلاه. یکی جام پرگوهری شاهوار، 100 اسپ و 100 اشتر به زین و به بار. 2 پنجه پری روی بسته کمر، 2 پنجه پرستار با طوق زر. همه پیش شاهی جهان کدخدای، بیاورد و کردند یک سر به پای. همه رستم زابلی را سپرد، زمین را ببوسید و برجست گرد. ابر شاه کرد آفرین و برفت، رهی سیستان را بسیجید تفت. چو از کار گردان بپرداخت شاه، به آرام بنشست در پیشگاه. بفرمود 100 جامه دیبای روم، همه پیکرش گوهر و زرش بوم. یکی تاج و 10 بدره دینار نیز، پرستنده و فرش و هر گونه چیز. به بیژن بفرمود کین خواسته، ببر سوی دختی روان کاسته. تو با او جهان را به شادی گذار، نگه کن بر این گردشی روزگار. چونین است کاری سپنجی سرای، بد و نیک را او بود رهنمای. ز بهر درم تا نباشی به درد، به آزار بهتر دل راد مرد. تمامی بگفتم من این داستان، بدان سان که بشنیدم از باستان. چو از کار بیژن بپرداختم، ز گودرز و پیران سخن ساختم. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.